اما در مورد تبعات اقتصادی این عملیات در این لحظه گفتگویی داریم با آقای سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس از مک‌آلن تگزاس. درود بر شما آقای جوادی. اینکه اسرائیل پالایشگاه یا تاسیسات نفتی ایران رو مورد حمله قرار نداد، آیا تا اندازه‌ای ناشی از تلاش آمریکا برای جلوگیری از افزایش قیمت نفت بود یا میتونست دلایل استراتژیک دیگه‌ای داشته باشه؟ درود بر شما. به نظر من یه ترکیبی از هر دو تا پارامتریه که فرمودین. الان برای ایالات متحده حداقل تو مقطع کنونی ظرف چند روز آینده ما انتخابات رو خواهیم داشت. براشون خب خیلی مهمه که اقتصاد دنیا و قیمت نفت و قیمت انرژی دچار تلاطم نشه. خب برای اونها کاملا منطقی بود که این فشار رو به اسرائیل بیارن که از حمله به تاسیسات نفتی و پالایشگاه ایران خودداری بکنه، ولی خب به جهت استراتژیکی هم به این جهت که نخوان این حالت رفت و برگشتی حمله ها افزایش پیدا بکنه و میزان تنش بالا بره، اون هم هست. به نظر من یه ترکیبی از هر دو تا عامل بوده که اسرائیل تصمیم گرفته به زیرساخت ایران حمله نکنه. خب با توجه به اینکه نفت ایران تحریم هست، حالا تولیدش رو انجام میده و صادر هم میکنه، ولی نفت ایران تحریم هست، از بین رفتن نفت ایران در بازار جهانی چقدر میتونه تأثیر بگذاره بر قیمت بازارهای جهانی؟ ببینید توی این سالیان گذشته که نفت ایران و اقتصاد ایران تحریم بوده، خب باعث شده که سهم نفت ایران در بازار جهانی خب کاهش پیدا بکنه. در حال حاضر چیزی که من پیدا دارم میکنم و توی وبسایت‌های مختلف نوشتن، سهم نفت ایران یه چیزی بین 3-4% کل بازار نفت خام دنیاست. بعد اینو در نظر بگیریم که همین 3-4% هم یه قسمتش مربوط به 4 سال گذشته است که دوره آقای بایدن بوده که تحریم‌ها رو اعمال نمی‌کردن. ما در حال حاضر به رکورد 6 ساله فروش نفت رسیدیم. توی دوره ترامپ نفت ایران تقریبا زیر 500 هزار بشکه در روز فروش می‌رفت، تقریبا دور و بر 300 هزار تا بود. الان ما به یه عدد بالای 1,500,000 تا رسیدیم، نزدیک 100 میلیارد دلار درآمد نفتی داشتن تو این چند سال گذشته. ولی خب موضوع اینه که این 3-4% با توجه به ذخایر استراتژیک نفتی که خود ایالات متحده داره و اینکه همکاری با عربستان سعودی و کشورهای دیگه داره، من بعید میدونم حداقل در میان مدت بتونه که باعث بشه قیمت نفت تغییر اساسی پیدا بکنه. قطعا در کوتاه مدت همونجور که تو سوال قبلیتون پاسخ دادم، اگه نفت سیستم نفتی ایران زیر ساخته و پالشگاه رو حمله میکردن بهش، قطعا تو کوتاه مدت و تو دوره انتخابات تحت تاثیر قرار میداد قیمت نفت. ولی در میان مدت و دراز مدت من بعید میدونم که نفت ایران خارج شدن از چرخه بازار باعث بشه قیمت نفت تغییر خیلی شگرفی بکنه. شما همین این موضوع رو باید توجه بکنید که همین الان هم ایران نفتش رو تقریبا با 15% تخفیف داره به چین میفروشه قسمت زیادیشو. ما یه چیزی دور و بر 90 میلیارد دلار در ماه داریم بابت فروش نفتمون به چین تخفیف میدیم. یعنی عملا تحریم شدن حالا نفت ایران و به نوعی اگه اسرائیل حمله میکرد و نفت ایران کلا قطع میشد، شخصا بعید میدونم توی میان مدت تاثیر خیلی شگرفی میخواست بذاره. خب برگردیم به داخل ایران و تاثیر این حمله. در خبرها اومده بود که بورس و صرافی‌های بزرگ، همچنین سایت‌هایی که خبررسانی می‌کنند در عرصه‌های خارجی، با تهدید نهادهای امنیتی مبادلات ارزی و قیمت‌گذاری رو متوقف کردن، حتی نشون میدن که قیمت‌ها یه ذره پایین‌تر اومده. این اعمال فشار آیا واقعا می‌تونه از ریزش ارزش پول ملی ایران جلوگیری کنه یا در روزهای آینده باید منتظر یک جهش دیگه در قیمت ارز و کالاهای اساسی باشیم؟ این باید دو نکته رو ما در نظر بگیریم. بازارهای مالی و پولی واکنش منفی دارن به هر گونه عدم ثبات و uncertainty، یعنی هر گونه بی‌ثباتی باعث میشه که بازارهای با مالی و پولی واکنش منفی داشته باشن. نکته دوم اینه که بازارهای مالی و پولی اصولا انتظارات رو توی قیمتها بازخورد میکنن، نشون میدن.
حالا انتظار میرفت که حمله اسرائیل خیلی گسترده تر باشه و تبعات بزرگتر و یه حمله خیلی جدی تری باشه. چیزی که اتفاق افتاد کمتر از حد پیش بینی ها بود. من الان وارد بحث سیاسیش نمیخوام بشم، من فقط از زاویه اقتصادی میخوام بهش نگاه بکنم. از زاویه اقتصادی چیزی که مارکت پیش بینی میکرد یه حمله گسترده تر بود. این که حالا حمله یه مقداری شکل محدودتر و کنترل شده تری داشت باعث شد که امروز ما ببینیم قیمت ها یکم روند افزایشی پیدا کردن، یکم این تخلیه ریسک اتفاق افتاده، اون میزان تنش و اون عدم ثبات و عدم قطعیت تا حدی کاهش پیدا کرده. همونجوری که تو سگمنت قبلی جناب مدرس فرمودن، به نظر میاد که ممکنه که فعلا در این رحالت رفت و برگشتی توی این دور مختومه باشه، ولی این به این معنی نیستش که ما در دراز مدت ما این روند سقوط پول ملی رو نخواهیم داشت. ببینید اون عوامل محرکه‌ای که باعث سقوط پول ملیه همچنان پاورجاست. این روند افزایشی که ما داریم می‌بینیم حالا توی بازار بورس و برگشتن قیمت دلار به کانال 65 تومان معنیش این نیستش که زیر ساخته اقتصادی ایران تغییر خاصی کرده، فقط معنیش اینه که اون عدم ثبات یه مقداری تخلیه شده، یه مقداری کم شده و انتظاراتی که توی مارکت وجود داشته تا حدی تعدیل شده، ولی معنیش این نیستش که ما الان قیمت دلار در آینده نزدیک بالاتر نخواهد رفت. در واقع باید بذارین اینم روش من صحبت بکنم که خود جمهوری اسلامی توی این مدت در پشت نقاب تنش و ژئوپلیتیکال ریسک اومدن و قیمت دلار رو آروم آروم بالا بردن، اون دلار نیمایی و اینا رو قیمتاشو دارن بالا میبرن پشت نقاب این ریسکی که اتفاق افتاده و این تنشا، اینا قیمت دلار رو جابجا کردن. ولی خب موضوع اینه که اون همونجوری که عرض کردم چند دقیقه پیش، اون عوامل اصلی قیمت دلار و مسائل اقتصادی ایران همچنان پاورجاست، چیز خاصی در زیرساخت اقتصادی ایران تغییر نکرده. خب ما کمتر از یک دقیقه فرصت داریم. شما اشاره کردین که اینها خیلی اومدن کم و آروم آروم قیمت‌های ارزها رو افزایش دادن. خیلی از کارشناسان معتقدن اگر این بگیر و ببندها در ایران نباشه و فشار و دلار پاشی در داخل بازار نباشه، دلار باید همین الانش هم خیلی بالاتر از این قیمت باشه. آیا غیر از اینه؟ نه اصلا غیر از این نیست. ببینید خود آقای فرزین اذعان کرد که حد فاصله بین سال 1399 تا 1401 165 میلیارد دلار مداخلات ارزی داشتن. این مداخلات ارزی همچنان ادامه داره. موضوع اینه که دسترسی به اون منابع برای مداخلات ارزی کم شده و خود اون منابع هم تقلیل پیدا کردن. خب با توجه به شرایطی که پیش اومده و داشتن و نداشتن منابع برای اینا، کاملا منطقیه که قیمت دلار رو به قیمت واقعیش نزدیکتر بکنن. حالا این حرکت رو به صورت پلکانی انجام میدن و پشت نقاب تنش و ریسکی که تو منطقه هستش. ولی این حرفی که شما فرمودین کاملا درسته و یه چیزی کاملا مکتوب شده است. سپاسگزارم از شما سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس از مک‌الن تگزاس.